أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على اللهم صل محمد على محمد وآل محمد وعجل السلام فرجهم. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم آقا. خوب هستید همه شما دوستان عزیزان. کام شما خوبی خوب و آقا؟ متشکرم. شب همه شما دوستان بخیر. ما هم شب بخیر. شما هم بخیر آقا. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم همچنین آقا. سلامت باشید. زنده زنده باشید. باشی. متشکرم. خب دوستان امیدوار هستم همه شما دوستان وقت خوبی و زندگی پربرکتی و سالمی انشاءالله داشته باشید. خب خدای من میرسد به همه شما دوستان و عزیزان. بله آقا. بله آقا. اس فاطمه شما چند روز غایب بودی. کجا بودی شما؟ آقا من برای مجلس اکبرپور میرفتم. رفتم برای بله آقا. مراسم رفتم اکبرپور رفتم. خدا خیرتون بده. خوب سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا، خوب ممنون. شما خوب هستید؟ و متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله انا خوبم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستند. شما بفرمایید شما الان چی کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من الان سر کلاس هستم و منتظر دوستان هستم. شما بفرمایید شما امروز برای ما چه بیان میکنی؟ بله کیا بیان کروں آقا؟ شما بفرمایید هر چه دوست داری امروز شما بیان کنید. چه آقا میخواید؟ من امروز شرایط سفر و شرایط جنگل توضیح میدهم یا ساعت درباره ساعت بیان میکنم؟ هر چه دوست داری شما اختیار دارید. بفرمایید. آقا شما بفرمایید. بله. خیلی خوب. شما هر چه دوست داری بفرمایید. یعنی هر چه دوست داری بفرمایید. چه فرمودی؟ یعنی درباره ساعت و درباره چی؟ شرایط سفر و شرایط جنگل. بفرمایید شما بفرمایید. شرایط سفر. بله آقا. سلام آقا. سلام دوستان و عزیزان. اسمم سما فاطمی است. اسم پدرم ادوار حسین و اسم مادرم فاطمی است. من اهل هند هستم و در پیپرا متولد شدم. در آنجا زندگی میکنم. من طالبه زبان فارسی هستم. در حال حاضر شرایط سفر و شرایط جنگل را توضیح میدهم. 20 روز قبل ساعت 1 شب برادرم من را از خواب بیدار کرد و به من گفت خواهرم زود بیدار بشو، برای دیدن حیوانها آماده باش. من گفتم برادرم حالم خوب نیست، من نمیخواهم بروم، همه شما بروید. برادرم گفت اگر اتفاقی افتاد از دکتر دارو میگیرم، الان داروهایت را بگیر و با من بیا، حالت بهتر می شود و سلامتیت هم بهتر می شود انشاءالله. سپس من از خواب بیدار شدم و مسواک زدم و چای پختم و همراه برادر و خواهرم چای خوردم و دارو خوردم و برای مسافرت آماده شدم. و بعد از آن همراه خواهر و برادرم برای دیدن حیوانهای گوناگون به جنگل رفتم. ما ساعت 5 صبح به دروازه ورودی رسیدیم. به در ورودی. درب ورودی. بله آقا. درب ورودی. بله آقا ببخشید. درب ورودی. درب ورودی رسیدیم. گئے آپ سپس ما کو وہاں ماشین. لکھا ہوتا ہے درب پدام یا درب شیخ توسی. بله یا آقا. به در پس ما از ورودی رفتیم. در ورودی رسیدیم. آقا پہنچ گئے. بله رسیدیم. خیلی خوب که رسیدیم به سلامتی. سپس ما از ماشین پیاده شدیم و 10 دقیقه آنجا منتظر ماندیم. سپس ماشین ما رسید و بعد از همه ما در ماشین نشستیم و وارد جنگل شدیم. وقتی وارد جنگل شدیم من از برادرم پرسیدم برادرم طول این جنگل چقدر است و همه ما چند ساعت در آن میمانیم؟ برادرم به من گفت این جنگل 1200 کیلومتر طول دارد و ما 5 ساعت اینجا حیوانات و پرندگان را
تماشا و میکنی، تماشا ماجی. کردی. بله. بله آقا. من خیلی خوشحال شدم. صبح و منظر جنگل بسیار زیبا و جذاب بود. من دیدم که بقیه ماشین پر از مردم کشورهای مختلف است. در آن زمان حدود 70 ماشین در جنگل حرکت بودند. سپس ماشین ما جلوتر رفت و حیوانات و پرنده شروع به ظاهر شدند. سپس حیوانات گوناگون مانند آهو، میمونه، یوزپلنگ، طاووس، خرپشت، گاونیل، شیر و حیوانات و پرندگان دیگری را دیدم که نامشان را به خاطر ندارم. پس از 2 ساعت سرگردانی در جنگل ماشین در وسط جنگل توقف کرد. من آنجا دیدم که یک هتل و مرکز خرید زیبا در وسط جنگل وجود دارد و بعد از آن همه خسته شدند و همه به هتل رفتند و چای خوردند. سپس خود را تازه کردند. برادرم برای ما نوشابه خنک و چیپس آورد. خنک، بله آقا. برادرم برای ما نوشابه خنک و چیپس آورد. ما نوشابه و چیپس خوردیم. برادرم به هر دوی ما گفتم تا همه اینجا هستیم به مرکز خرید بروید و آنجا چی میخواهید بخورید. سپس من و خواهرم به مرکز خرید رفتیم و پیراهن و روسری و عینک و کفش و شکلات و بستنی و چیپس و غیره خریدیم. پس از خریدن کالاها به برادرم زنگ زدم. برادرم آمد و وسایل را گرفت و برای دادن پول به صندوق دار رفت. صندوق دار در قیمت کالاها را برای کون بول رہا ہے وہ صندوق دار بله آقا. صندوق دار در قیمت کالاها را با رایانه حساب کرد. سپس برادرم پول را به او داد. برادرم برای دادن پول از کارت اعتباری استفاده کرد و بعد از آن ما از دوباره سوار ماشین شدیم و به تماشای پرندگان و حیوانات رفتیم. من خیلی از حیوانات می ترسم اما برادرم آن روز با من بود بنابراین نمی ترسیدم. من از برادرم پرسیدم اگر شیر حمله کند چه کسی من را نجات می دهد چون ماشین نه سقف دارد نه در. برادرم گفت ما هر دو برای چی هستیم؟ در ماشین 2 شیر برای تو وجود دارد. من گفتم درست میگویی، وقتی هر دو اینجا هستید چه چیزی برای ترسیدن وجود دارد؟ و بعد از همه خندیدن و شوخی کردن. سپس ساعت 12 ظهر از جنگل بیرون آمدند. آن روز آفتاب بسیار گرم بود. بله آقا. بله آقا بیرون آمدیم. آن روز آفتاب بسیار گرم بود. به همین دلیل ما 3 دقیقه در اتاق مسافر استراحت کردیم. پس از استراحت کردن دوباره سوار ماشین شدیم و به طرف خانه حرکت کردیم. ما ساعت 1 از خانه خارج شدیم و تمام روز آنجا گذشت. به همین خاطر همه بسیار گرسنه بودیم. سپس ما رستوران عادل رفتیم و بریانی خوردیم و بعد از خوردن بریانی برای شام بسته بندی کردیم چون خیلی خسته بودیم که حوصله آشپزی نداشتیم. زیادہ کس کی آواز آقای ہے؟ کس کی آواز آ رہی ہے؟ کون بول رہا ہے؟ بله بفرمایید، شما بفرمایید، من اینو میوت کردم. بله آقا. و بعد از آن ساعت 3 بعد از ظهر خانه رسیدیم. سپس ما دوش گرفتیم و بعد از آن کوله روشن کردیم و خوابیدیم و ساعت 6 شب وقت نماز مغرب از خواب بیدار شدیم و نماز خواندیم و بعد از آن من ساعت 9 شب به صورت نجاتی درس فارسی خواندم و بعد از خواندن درس غذا خوردم و دارو خوردم و ساعت 12 شب خوابیدم. احسن. تمام شد؟ بله آقا. احسن، خیلی عالی بود. خدا انشاءالله خیرتون بده. صدای من میرسد دوستان؟ به همه بله آقا. شما صدای من میرسد؟ بله آقا بله. خیلی. بله آقا. بله. متوجه شدید همه شما دوستان؟ بله آقا. بله آقا بله. سما فاطمه تحصیل فاطمه امروز کجاست؟ امروز هم نیومد. من نمیدونم آقا. خب شما بفرمایید گلناز فاطمه، سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبند. خانواده شما چه خبر آقا؟ هم خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم، با شما صحبت میکنم و روی تابلو نگاه میکنم.
شما الان چه کار میکنید؟ من الان سر کلاس هستم و درس می‌نویسم. خب شما امروز چه کار می‌کنی؟ جلدی بفرمایید. شما هر چه دوست داری نه بگو. شما هر چه دوست دارید، شما هر چه آماده کردید بگو. بله. آقا من چی بیان میکنم؟ چه بیان من می‌کنی؟ درباره ساعت بیان کنم یا من درباره چی؟ درباره چی؟ درباره ساعت ها یعنی جو اپنے کل پڑھا ساعت و زمان. درباره ساعت و زمان گفتگو می‌خواهی بکنی آقا یا بیان می‌کنی؟ آقا درباره ساعت ها بیان کریں یا پھر سفر کے بارے میں بیان کریں؟ ہر چه دوست داری، ہر چه دوست داری. بلکہ درباره ساعت و زمان صحبت کنی. ساعت و زمان میں سفر بھی آئی جائے گا. بله بفرمایید. بله یک دقیقه بعد از این اینا رو توضیح بدم اول. خب دوستان اینجا متوجه هستید؟ سلام علیکم همه شما دوستان متوجه هستید؟ اینجا گوش علیکم میکنید؟ السلام. صدای من همه شما دوستان میرسد؟ بله بله آقا. اینجا دقت کنید. عالیه فاطمه، شبیه زینبی، ام رباب، این نشاط فاطمه، آقای فیضان، همه دوستان نور معصومه، ایمان زهرا. اینجا دقت بفرمایید. بله ایثار فاطمه، تعظیم فاطمه. بله سر ساعت یعنی آن ٹائم. سر ساعت یعنی رائٹ ٹائم. آن ٹائم. آن ٹائم رائٹ ٹائم. بله استاد سر ساعت 8 به کلاس آمد. بله ان ورڈز کو استعمال کر کے جملہ بنانا ہے. کیسے؟ استاد سر ساعت 8 به کلاس آمد. اس جملے کو دیکھ کر سب کی پریکٹس کرنی ہے. استاد بفرمائید. سر ساعت سر ساعت 8 یعنی رائٹ 8 بجے. استاد سر ساعت 8 به کلاس کلاس آمد. ماضی کا استعمال کیا ہے. بفرمائیں سب میں ماضی استعمال کیجیے گا. ان مصدر سے فعل بنائیے گا ماضی. بھلے استاد سر ساعت 8 به کلاس آمد. بس یہ دیکھ لیجیے گا کہ کون سے فعل کے ساتھ بے آتا ہے، کیا آتا ہے، اس پہ دھیان رکھیے گا. بھلے متوجہ شدید دوستان. استاد سر ساعت 8 به کلاس آمد. بھلے چی فرمودی؟ یک دقیقه عالیه فاطمه هستن عالیه نیستن؟ بله اسمت فاطمه اینجا متوجه هستید یا نه؟ بله آقا بله. بله ثنا فاطمه خانم متوجه هستید؟ بله آقا متوجه هستم. همه دوستان اینجا دقت کنید. همه شما دوستان. ایمان زهرا سلام. خوب هستید شما؟ سلام آقا. بله بفرمایید. استاد سر ساعت 8 به کلاس آمد. شما بفرمایید. هواپیما سر ساعت 10 به مشهد رفت. مادر بزرگان سر ساعت 9 به شما بفرمایید. نور معصومه صدای شما نمیرسد. بله خب شما بفرمایید. ایثار فاطمه آپ دوبارہ جوائن کیجئے. نور معصومه ایثار فاطمه بفرمایید. وعلیکم السلام بفرمایید. مادر بزرگ مان سر ساعت 9 دارو خورد. بله دارو را خورد یا دارو خورد. را آئے گا ویسے تو لیکن نہ لگائے کوئی بات. بله مادر بزرگوار سر ساعت 9 دارو را خورد. بله استاد سر ساعت 8 به کلاس آمد یعنی استاد رائٹ 8 بجے کلاس آئے. ہواپیما سر ساعت 10 به مشهد رفت. ایروپلین رائٹ 10 بجے مشہد گیا. مادر بزرگمان ہماری دادی سر ساعت 9 دارو را خورد. ہماری دادی نے رائٹ 9 بجے دوا کھائی. متوجہ شدید دوستان؟ شب و اثر صدای من میرسد. بفرمایید. ما یازده و قافمان خوابیدن. بله شب و اثر صدای من میرسد. صائم بطول
سلام آقا. بفرمایید. ما وعلیکم السلام علیکم. خوبه؟ بله خوبم ممنون. شما بفرمایید. منم خوبم. ما یاسته و طالبان خوابیدن. ما سر ساعت 11 به اتاق من خوابیدیم. بے اتاقمان آمدن اور رفتن کے ساتھ بھی آتا ہے، خوردن کے ساتھ را آتا ہے، تو خابدن کے ساتھ بھی یہی آتا ہے، یا در آئے گا. کمرے میں سوتی ہیں، کمرے پر سوتی ہیں. بخشید آقا در ما بله ما سر ساعت 11 در اتاقمان خوابیدیم. ما سر ساعت 11 در اتاقمان خوابیدیم. سچ بول رہی ہیں؟ ہم رائٹ 11 بجے اپنے کمرے میں سو گئے. بله متوجه شدی دوستان؟ نور معصومه صدای من میرسد؟ کجا رفت نور معصومه؟ نیست. نشاط فاطمه رضوی. نشاط. وعلیکم السلام و رحمت الله علیکم. خوبه؟ خوبم ممنون. شما بفرمایید. من خوبم. کارمندها 7:30 محل کار آمدند. کارمندها سر ساعت 7:30 به محل کار آمدند. بله کارمندها سر ساعت 7:30 به محل کار آمدند. یعنی کارمندها یعنی امپلائرز رائٹ 7:30 بجے محل کار یعنی ورک پلیس پر آ گئے. ورک پلیس پر آ گئے. خوب. ثنا فاطمه خانم سلام. شما خوب هستید؟ سلام بله من خوب هستم. شما خوبید؟ خوبم. بفرمایید. استاد 8 کلاس آمد. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد سر ساعت 8 به کلاس آمد. هواپیما سر ساعت 10 به مشهد رفت. مادر بزرگمان سر ساعت 9 دارو خورد. ما 11 سر ساعت 11 در اتاقمان خوابیدیم. کارمندها سر ساعت 7:30 به محل کار آمدند. احسن. متوجه شدید همه شما دوستان؟ بله آقا. بله. بله آقا. بله. بله. اسمت فاطمه سلام. شما خوب هستید؟ سلام آقا من خوبم. شما خوبید؟ بفرمایید. زود شما بخوانید. بله بسم الله الرحمن الرحیم. استاد سر ساعت 8 به کلاس آمد. هواپیما سر ساعت 10 به مشهد رفت. مادر بزرگمان سر ساعت 9 دارو خورد. ما سر ساعت 11 در اتاقمان خوابیدیم. کارمندها سر ساعت 7:30 به محل کار آمدن جمع ہے کارمندها. آمدند. بله. آمدند. متوجه شدید دوستان؟ این تمرین متوجه شدید؟ سر ساعت. بله آقا. بله آقا. دوستان همیشه سر ساعت 9:15 اینجا باشید. سر ساعت 8:09 سر ساعت 9:09 اینجا باشید. بله آقا. بله. وقت کلاس ما 9:05 دقیقه است. سر ساعت 9:05 دقیقه اینجا باشید. دیر نیایید کلاس دوستان. دیر بله. خب متوجه شدید دوستان؟ خب الان بفرمایید. بله فاطمه الان بیان کنید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم من گلناز فاطمه است. من اهل هند هستم. در مبارک پور زندگی میکنم. من دانشجو هستم و در دانشگاه درس میخوانم. من هر روز ساعت 4:30 بیدار میشوم و بعد از آن وضو میگیرم و هنگام گرفتن وضو دعای وضو میخوانم. سپس نماز میخوانم و بعد از آن حدود 15 دقیقه قرآن میخوانم یا مطالعه میکنم. بعضی وقتها نمیخونم. بعضی وقتها کارهای خانه انجام میدم و صبحانه آماده میکنم و بعد از صبحانه آماده کردن همراه برادرم میخورم و زود برای مدرسه آماده میشوم. من و برادرم در مدرسه از ساعت 7:30 تا ساعت 12 ظهر میمانیم. مدرسه ما جاهای خیلی خوب قرار دارد. نزدیک مدرسه ما درخت‌های بسیار بلند و کوچک وجود دارد. به همین سبب در فصل تابستان آنجا هوا گوناگون است. ما هنگام رفتن به مدرسه
ما هنگام رفتن به مدرسه یک میدان بزرگ و یک چهارراه و یک جاده شلوغ عبور میکنیم، سپس مدرسه رسیدیم. همراه من بعضی وقتها 14 بچه ها، بعضی وقتها 16 بچه ها پیاده مدرسه رفتند. کیا غلطی کر رہی ہیں؟ همراه من نہ 5 بچے ہاں نه ببخشید آقا، عدد کے 15 ساتھ بچه معدود ببخشید جمع ببخشید نہیں آقا، آتا. اگر همراه کسی چیز کا من عدد بیان کر دیتے ہیں تو پھر وہ جمع نہیں آتا. ببخشید ہمراہ من 15 تا همراه 16 بچے. بعضی وقتها 14 بعضی وقتها 16 بچه پیاده مدرسه رفتند، در حالی که با بچه ها صحبت می کردم به مدرسه رسیدم. من بچه ها را خیلی دوست دارم و بچه ها مرا خیلی دوست دارند. من به بچه ها رشته انگلیس، ساینس و کامپیوتر درس می دهم. بعضی وقتها روز شنبه ها به بچه ها کرکت، فوتبال، کبڈی وغیرہ بازی می کنم. من وقتی من به بچه ها درس می دهم به بچه ها گفتم همیشه با جدیت درس بخوانید، هرگز دروغ نگویید، چون دروغ گفتن عادت بدی است. هرگز با دوستانم دعوا نکنید. وقتی بچه ها با دوستانم دعوا کنند من از هر دوتا با چوب می زنم و هر دوتا 20 دقیقه هر دو را حدوداً 20 دقیقه از کلاس بیرون میکنم. وقتی بچه ها میگویند که آینده دعوا نمی کنم من میگویم سر کلاس بیا. بعد از آن من میگویم اگر دوباره دعوا کردم من نه اگر اگر دوباره دعویٰ کنی دعوا کنی من دوباره هر دعویٰ دوتا از کلاس اگر دوباره دعوا کنیم من دوباره هر دوتا کنید بله آقا اگر دوباره دعوا کنیم من هر دوتا دوباره کنید. کیوں آقا ماں رہے گا تو کنیم. آپ بچوں سے کہہ رہی ہیں نا, بچوں کو ڈانٹا نا کہ دوبارہ سے تم نے لڑائی کی. بله آقا اگر دوباره هر دوتا دعوا کنید من دوباره هر دوتا از کلاس بیرون میکنم. بیرون میکنم. یاد می آید که یک مرتبه به ذهن من می آید که یک مرتبه استاد من مرا از کلاس بیرون کرد. او به خاطر این به من از کلاس بیرون کرد چون من 10 دقیقه دیر از کلاس رسیده بودم. اول استادم به من دید و به من پرسید چرا مرا دید و به من پرسید چرا از من پرسید چرا دیر کلاس آمدی. شاید شما متوجه نباشید که باعث دیر رسیدن کلاس نکته های مهم را فراموش کرد. مثلا به خاطر دیر کردن نکته های مهم از دست می رود. مهم را از دست می دهی. آپ اپنا مین پوائنٹ کھو دیں گی. بلے از دست می دہی, از دست دادن مصدر ہے از دست دادن یعنی کھو دینا, مس کر دینا. از دست دادن مصدر ہے کھو دینا. دست دادن, از دست دادن ہاتھوں سے دے دینا یا کھو دینا. بلے از دست دادن یعنی کھو دینا. بلے از دست دادی می دہی. اگر شما دیر کی لازمی آئی نکتے های مهم از دست می رود. از دست رفتن کے معنی ہاتھوں سے چلے جائیں گے. از دست می دہی یعنی آپ دے دیں گی, آپ کھو دیں گی. بله آقا. پس استادم به من گفت چرا کلاس تان ساعت چند است؟ من گفتم استادم ساعت 9 صبح است. نه ساعت 9 شب است. ساعت 9. بعد استادم گفت پس چرا شما ساعت 9:10 سر کلاس در مدرسه آمدی؟ آیا شما ساعت نداشتی یا ساعت نشناختی؟ من گفتم استادم من ساعت
من الان ساعت مچی پوشیده ام. من برای مدرسه سر پوشیدن نہیں آتا، اس کے لیے دست کردن، یعنی بله ساعت مچی در دست من است. بھلے آقا پھر سے بولیے. ساعت مچی در دست من است. ساعت مچی در دست من است. میرے ہاتھ میں ہے، بله در دست من است. من ساعت مچی در دست من است. من از خانه برای مدرسه از خانه سر وقت بیرون شدم. حرکت کردم سر ساعت. من از خانه حرکت کردم. حرکت کردن بیرون نہیں استعمال ہوتا یہاں، اس جگہ پہ حرکت کردن. من برای مدرسه سر وقت از خانه حرکت کردم ولی جاده‌ها خیلی طلوع و پرترافیک است. به همین سبب من بود پرترافیک بود. بله آقا پرترافیک بود. به همین سبب من امروز دیر شده بودم. استادم ببخشید. از آن روز تا حالا هیچ وقت بی سبب هیچ کلاسی دیر نکردم، چون من خیلی ترسو هستم. به همین سبب این کلاس سر وقت می آیم، چون من خیلی ترسو هستم. من میترسی، من شاخ دارم. وقتی دیر کردم شاید که استاد قدر مرا از کلاس بیرون. اگر دیر کنم شاید استاد مرا از کلاس بیرون میکنم. چطور بیرون میکنم از کلاس؟ از اینجا چطور میشه بیرون کرد؟ از اینجا چطور میشه بیرون کرد؟ اگر شاید آپ کہہ دیں آپ نہ آئیے گا. اینطوری نیست. بفرمایید. احسن، خیلی عالی. تمام شد؟ اور آگے بھی ہے گا. تمام شد. آگے بھی ہے. بفرمایید زود باشید. بله آقا. چون من خیلی ترسو هستم. من همیشه سر وقت کلاس می آیم، سر وقت بیدار می شوم. اشکال نہیں سارا تمام کنی بلے نہیں آگا میں نے یاد کیا تو بڑا بھول رہی کیوں. مرور کردم یعنی مثلا بله بفرمایید. تمرین کردم. من همیشه سر وقت مدرسه رسیدم. من همیشه سر وقت میرسم. من سفر کردن را خیلی دوست دارم. من مسافرت را خیلی دوست دارم. من پارسال در تعطیلات برای گردش به اله‌آباد رفتم. در اله‌آباد خانه پدر بزرگم است. پدر بزرگم بازرگان است. وقتی خانه پدر بزرگم رسیدم مادر بزرگم برایم نان، گوشت، کباب، عدس برنج وغیره درست آماده کرد. وقتی آنجا رسیدم من اول به پدر بزرگ و مادر بزرگم سلام کردم و بعد مادر بزرگم به من بغل کرد. سپس ما در اتاق رفتیم، بسیار صحبت کردیم و پدر بزرگم به من پرسید پرسیدن کے ساتھ از آتا ہے. ابھی پہلے بھی آپ نے بے من پرسید کہا تھا، بل از من پرسید. مجھ سے پوچھا از من. پدر بزرگم از من پرسید. پدر بزرگم از من پرسید سفر خوش گذشت؟ من گفتم الحمدلله سفر خوش و خیلی خوب گذشت. بعد از آن مادر بزرگم برای ما غذا آورد. من در آوردن غذا به مادر بزرگم کمک کردم. بعد از آن ما همه با هم روی سفره نشستیم و غذا خوردیم. پدر بزرگم به ما گفت که ما بعد از خوردن غذا انشاءالله برای تفریح به پارک میرویم. ما خیلی خوشحال شدیم. بعد از خوردن غذا ما چند ساعت استراحت کردیم. حدود ساعت 4 بعد از ظهر پدر بزرگم بیدار شد و برای تفریح آماده شد و ماشین را از خانه بیرون کرد. ما همه سوار ماشین به پارک رفتیم. اول پل نانی رفتیم و رودخانه گنگا دیدیم. وقتی آنجا رسیدیم آفتاب غروب می شد.
ما همه از ماشین پیاده شدیم چون منظرهای آنجا خیلی خوب و هوایی منظره خیلی خوب منظره منظره غروب آنجا آفتاب خیلی کنار خوب رودخانه خیلی لذت بخش بود و هوایی آنجا خنک و خیلی خوب بود. ما همه با هم یک عکس گرفتیم و پدر بزرگم برای ما بستنی آورد. ما خوردیم. من دیدم که مردم زیاد آنجا تنها با فامیل ها آنجا آمدن و چون منظر آنجا خیلی لذت بخش است. خیلی لذت بخش بود ما بعد از آن به فروشگاه رفتیم و چیزهای زیادی خریدیم. خاله‌ام برای خودم لوازم آرایش و مادر بزرگم برای خانه اش چیزهای خوردنی خرید. خیلی عالی. تمام کنید این وقت هم نداریم که شما وقت دیگه تمام میشه درس تمام نمیشه ولی احسن خیلی خوب بود متوجه شدی؟ بله آقا. بله متوجه شدی خیلی عالی بود بله خیلی خوب یعنی شما مثلا بیان کردید و همه چی خیلی مرتب بود دوستان اینجا دقت می‌فرمایید فاصله یعنی डिस्टेंस कहाँ से फासला कहाँ तक का उसके लिए था कहाँ तक का हुदूद यानी तकरीबन हुदूद यानी तकरीबन वाले पे फरमाए फासले ये खाने नासिर ता मगाज़ियात 500 मीटर است بله دیگه فرمایید دوستان بله فاصله خانه ناصر تا مغازه حدود 500 متر است حدود 500 متر است حدود 500 متر است متوجه شدید دوستان اینجا عالیه فاطمه شما عالیه فاطمه سلام آقا خوب هستی شما بله من خوبم شما خوبی؟ شما 40 دقیقه دیر اومدی یادت شما میدانی ببخشید آقا مشکل اینترنت داری خب فاصله خانه ناصر تا مغازه است حدود 500 متر است بله یعنی ناصر کے گھر سے لے کے اس کی دکان تک ڈسٹینس تقریباً 500 میٹر ہے آفرین زہرا متوجہ شدی آفرین زہرا دقت میں فرمائی بله آقا بله عالیه فاطمه گلناز فاطمه صدای من میرسد بله آقا گلناز فاطمه بله بفرمایید عرشی حسین ایمان زهرا نور معصومه آقای غلام عباس خب صدای من میرسد شاهین فاطمه شبیه زینب شبواتر ام رباب واقعی فاصله خانه ناصر تا مغازه حدود 500 متر است بله بله خب شما بفرمایید طاهر بطول سلام شما خوب هستی سلام آقا بله من خوبم شما خوبی؟ خوبم بفرمایید تهران قم 125 کیلومتر فاصله تهران تا قم حدود 130 حدود نہیں کیلومتر دیکھیں میں نے کتنی بار کہا حدود جب آتا ہے اضافت کے ساتھ آتا ہے بله فاصله تهران تا قم حدود 130 125 کیلومتر است بله 125 کیلومتر است فاصله تهران تا قم حدود 125 کیلومتر است شبیه زینب بله آقا بفرمایید روستای ما شهر 20 کیلومتر بسم الله الرحمن الرحیم فاصله روستای ما فاصله روستای ما تا شهر حدود 20 کیلومتر بله تا شهر نہیں ہے شہر بله فاصله روستای ما تا شهر حدود 20 کیلومتر است
بھلے 20 کلومیٹر است. یعنی ہمارے گاؤں سے شہر تک کا ڈسٹینس تقریباً 20 کلومیٹر ہے. کلومیٹر. شدید یا نا. خوب آقای فیضان کشور ما ایران 3500 کلومیٹر. بله آقا. فاصله کشور ما تا ایران حدود 3500 کلومیٹر است. بله. فاصله کشور ما تا ایران ہمارے ملک سے ایران تک کا ڈسٹینس فاصله تقریباً کشور ما تا ایران 3500 حدود کلومیٹر ہے. 3500 کلومیٹر است. بله. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله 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 آقا. بله آقا. خب سیدہ ارم خانم سلام شما خوب هستی؟ بله سیدہ ارم خانم ارم نیستن؟ آقا نیٹ ورک نہیں ہے. لیفٹ ہو گئی آقا. نیٹ ورک نہیں ہے. خیلی خوب. شما بفرمایید آقای غلام عباس بفرمایید. خانه دانشگاه 2 کیلومتر. بله فاصله خانه ام تا دانشگاه حدود 2 کیلومتر است. بله دقت بفرمایید. فاصله خانه ناصر تا مغازیت حدود 500 متر است. ناصر کے گھر سے اس کی دکان تک کا ڈسٹینس تقریباً 500 میٹر ہے. فاصلے تہران کا قم سے تہران سے قم تک کا ڈسٹینس حدود 125 کلومیٹر تقریباً 125 کلومیٹر ہے. پہلے فاصلے روستے ماکاشت ہے ہمارے گاؤں سے شہر تک کا ڈسٹینس تقریباً حدود 20 کلومیٹر تقریباً 20 کلومیٹر ہے. فاصلے کشور ماتا ایران ہمارے ملک سے ایران تک کا ڈسٹینس حدود 3500 کلومیٹر تقریباً 3500 کلومیٹر ہے. پہلے فاصلے خانہ اقدا دانشگاہ حدود 2 کلومیٹر. میرے گھر سے یونیورسٹی تک کا ڈسٹینس تقریباً صاحب بطول چند کلومیٹر 2 کلومیٹر. صائم طاہر بطول نصرت عمرو نور معصومین. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بله آقا. بله آقا. بله. خب تعظیم فاطمه شما میخواستی صحبت کنید نه؟ بله تعظیم فاطمه شما میخواهی صحبت کنید؟ تصویب من صحبت چه کسی میخواهد با تعظیم فاطمه صحبت کنید؟ بفرمایید شما بفرمایید ثنا فاطمه. بفرمایید. زود باشید دوستان وقت هم سلام خواهر. شما بله من خوب هستم. شما خوبی؟ بله من خانواده شما خوب هستم. آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ الحمدلله آنها خوبند. شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. آیا شما شام خوردی؟ نه الان نخوردم بعد از کلاس میخورم. آدرس خانه شما چی است؟ بله چی آدرس خانه شما چیست؟ کیا کہہ رہے تھے؟ آدرس خانه شما آدرس خانه شما. آگا ببخشید مجھے سمجھ نہیں آ رہا. آپ تھی نہیں کلاس میں ایڈریس پوچھ رہی ہیں. آپ اس درس میں تھی نہیں اور آپ نے ابھی تک اس درس کی پریکٹس بھی نہیں کی ہے. آگا میں نے وہ 11ویں درس کی میں کر رہی ہوں. 12واں درس باقی ہے. میں 13ویں درس سے تھی. بے بخشید. میں فرمائیں تعظیم فاطمہ پہ فرمائیں دوسرا کچھ سوال. شما ساعت موچی داری یا ساعت دیواری؟ من ساعت دارم و ساعت دیواری هم دارم. شما از گلبگیر استفاده میکنی یا پارتون؟ بھلے عالیہ فاطمہ اپنا مائک بند کیجئے ڈسٹرب ہو رہا ہے. پہلے بھی فرمائیں تعظیم فاطمہ. مادر شما بیشتر چه رنگ می دوست داری؟ دارد مادر شما بیشتر چه رنگی دوست دارد؟ مادر من بیشتر سفید رنگ دوست دارد. مادر شما بیشتر چه رنگی دوست دارد؟ مادرم بیشتر رنگ سبز دوست دارد. شما هر روز برای درس خواندن به کجا می روی؟ من هر روز برای درس خواندن به مدرسه می روم. شما هر روز برای درس خواندن به کجا می روی؟ من هر روز برای درس خواندن دانشگاه می روم. وقتی شما درس خواندی پدر شما چه کار کرد؟ وقتی شما درس می خواندی وقتی که من درس می خواندم پدرم استراحت نه شاهین فاطمه به شما نگفتم عالیه فاطمه گفتم.
وقتی که شما درس میخواندی پدر شما چه کار کردی؟ چکار وقتی شما درس میخواندی پدر شما چکار میکرد؟ وقتی که من درس میخواندم پدرم استراحت میکرد. شما برای دیدن مجله از چه چیزی استفاده میکنی؟ من برای دیدن ذریعه از موبایل استفاده میکنم. شما چطور؟ من هم از موبایل استفاده میکنم. شما دیشب برای نوشتن از چه چیزی استفاده کردی؟ من بیشتر برای نوشتن از دیشب خودکار. شما دیشب برای نوشتن از چه چیزی استفاده کردی؟ ببخشید، من دیشب برای نوشتن درس از خودکار استفاده کردم. شما دیشب برای نوشتن درس از چه چیزی استفاده میکنی؟ کردی. ببخشید، من دیشب برای درس نوشتن از خودکاریابی و همه چیز استفاده کردم. ساعت و زمان اور اس سے پہلے جو درس ہے اس سے ریلیٹڈ کچھ میں نے کئی دن سے یہ بات سمجھائی تھی. بھلے امروز کون شنبه است؟ امروز سه شنبه است. سه شنبه. فردا چهارشنبه است. دیروز چند شنبه بود؟ دیروز دوشنبه بود. پریروز چند شنبه بود. نا پریشب چند شنبے بود. گزرا ہوا پوچھ رہی ہیں، پس پردہ نہیں پوچھ رہی ہیں. دھیان دیجئے. پریشب یک شنبه بود. شما پس پردہ چند شنبه است. پس پردہ چند شنبه است. ببخشید مجھے پوچھ رہے ہیں؟ نا دونوں میں سے کوئی بھی کہہ دیجئے پس پردہ چند شنبه است. پس پردہ چند شنبه. دیکھیں میں نے پھر بھی سمجھایا تھا، میں پھر سمجھا رہا ہوں. ایسے اگر آزاد الٹی سیدھی گفتگو کریں گے تو بھٹکیں گے آپ لوگ. سوچنا پڑے گا کہ اب کس چیز کے بارے میں پوچھوں اور اب کیا پوچھوں. میں نے اسی لیے آپ کو کہا کہ جب تک ایک موضوع ذہن میں رہے گا آپ کے، اس لیے میں آپ کو ایک درس نہیں دے رہا جو کم پڑھے، 2 درس دے رہا ہوں. ایک جو پڑھ چکے ہیں ایک جو پڑھ رہے ہیں. کافی گفتگو ہو سکتی ہے، ورنہ آپ ایسے کنفیوژن میں شما دیشب برائے نوشتن اچھی چیز استفادے کر دی. پس پردہ چند شنبے بود. کہیں سے کہیں گفتگو ہوگی، نہ ربط ہوگا نہ تعلق کسی بات کا. اس لیے میں نے کئی دن سے سمجھا رہا ہوں آپ کو، پھر بھی تعظیم فاطمہ آپ نے توجہ نہیں کی. میں نے کہا کہ گفتگو جب بھی کریں تو روز ہر درس کی روز سب کے سب ذہن بنا کے آیا کریں کہ ہمارا آج اگر ہمیں گفتگو کرنی پڑے گی تو ہمیں گزرا ہوا درس اور جو موجودہ درس ہے اس سے ریلیٹڈ گفتگو کرنی ہے. ورنہ ایسے ہی بھٹکیں گے آپ ادھر سے ادھر. سمجھ میں آ رہا ہے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ امید ہے کہ اب آئندہ یہ غلطی نہیں کرے گا کوئی بھی، ٹھیک ہے؟ ورنہ کیونکہ کنفیوژن اب اگر کوئی نیا آ جائے تو دیکھے گا یہ کر کیا رہے ہیں. کوئی ادھر کا سوال، کوئی ادھر کا سوال، کوئی یہ کوئی گفتگو ایسے ریلیٹڈ ہونی چاہیے کسی بات سے کہ لگے کہ کسی ایک موضوع پہ گفتگو ہو رہی ہے. ٹھیک ہے تعظیم فاطمہ؟ اس لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں، ابھی تعظیم فاطمہ سے نہیں کہہ رہا، میں سب لوگوں سے کہہ رہا ہوں یار. زینبی، واقعی، شازی ہر روز، شبیہ زینب، شب و اطہر ہر روز سب کے سب ذہن بنا کے آئیں گے کہ پچھلا درس اور موجودہ درس اسی سے ریلیٹڈ ذہن بنا کے ریڈی کر کے صائم بطول، طاہر بطول اسی سے ریلیٹڈ گفتگو ہوا کرے گی. ٹھیک ہے؟ بھلے امید ہے کہ یہ غلطی نہیں کریں گے کہ بھٹکے سوال کریں. کوئی پس پردہ چند شنبه بود. دیروز برائے نوشتن چه استفاده کردی. پریروز چه خوردی. نہیں تو لگ رہا ہے کہ یہ گفتگو ہو رہی ہے. ٹھیک ہے؟ تو امید ہے کہ میں بار بار کہہ رہا ہوں اور پچھلے 3-4 دن سے کہہ رہا ہوں اتفاق سے، اور پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ گفتگو جب ایک ہی عنوان پہ اوپر ہوتی ہے تو لگتا ہے کہ یہ بیٹھ کے کسی ایک موضوع پہ بات کر رہے ہیں، کسی ایک چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے میں نے آپ کو 2 درس دیے، 2 درس کی گفتگو کافی بچ جاتی ہے. ٹھیک ہے؟ امید ہے کہ آئندہ آپ لوگ روز ذہن بنا کے آئیں گے اور آئندہ یہ شکایت کا موقع نہیں آنے دیں گے آپ لوگ کہ مجھے پھر کہنا پڑے کہ پھر بھٹکے سوال کر رہے ہیں آپ ادھر ادھر. بھلے میں فرمائیں لطفاً توجہ کنین. بھلے ساعت 12:05 است. بفرمایید ساعت 12:05 دقیقے ہیں. بس ایک ہی انسان کی لات میں ہے.
بتائیے. ایک دو ہی انسان کلاس میں ہے, مجھے تو کافی لوگ دکھ رہے ہیں. آپ لوگ کیا ہو جاتا ہے کبھی کبھی؟ ساعت 12:05 دقیقے است. بله. ساعت 12:15 است. تو 15 منٹ کو رب بھی کہتے ہیں. اور میں نے بتایا تھا کہ منٹ گناتے ہیں تو منٹ لگتا ہے سامنے دقیقے, لیکن رب اور نیم کے آگے دقیقے نہیں لگتا ہے. تو رب دقیقے, نیم دقیقے. بھلے ساعت 12:30 دقیقے است. ساعت 12:30 ساعت 12:09 است. ساعت 12:09 است. شازیه شاهین فاطمه شما چرا حرف نمیزنید؟ بله خیلی خوب, بفرمایید. وافیه بخوانید, لطفاً بخوانید, زود بخوانید. وافیه. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. حسین ہر شب از ساعت 10:09 تا ساعت 11:15 قرآن میخواند. حسین ہر رات 10:30 بجے سے 11:30 پونے 11 بجے تک قرآن پڑھتا کہاں ہے پونے 11؟ میں نے کہا تھا کہ پونے, تو پھر پونے 11 اور 11:15 کا فرق نہیں پتا آپ کو؟ وہاں کے لیے آپ کل کلاس میں نہیں تھی شاید, اس کا مطلب, اور آپ نے ویڈیو بھی نہیں دیکھی. آقا ویڈیو دیکھی ہے. دیکھی تھی تو پھر میں نے واو اور بے میں فرق نہیں پتا لگا آپ کو کہ واو کہاں لگتا ہے اور بے کہاں لگتا ہے؟ اگر 12 بجنے میں 15 منٹ ہوتے تو کہتے یہ رب بید آواز دے, بید آواز دے. یہاں 11 اور رب 11 اور 15, واو سے سمجھ لیجئے 11 اور 15 یعنی 11:15 بجے. بله. حسین هر شب از ساعت 10:09 تا ساعت 11 قرآن میخواند. حسین ہر رات کو 10:30 بجے سے 11:15 بجے تک قرآن پڑھتا ہے. مریم بفرمائید, زود بخوانید دوستان. السلام علیکم آقا. مریم وعلیکم السلام بفرمائید. مریم چرا حرف نمیزنید؟ مشکل انٹرنیٹ ہی داری آپ کا, ریڈیو ایسا جیسے آکاش وانی کا ہو جاتا ہے نا نیٹ ورک. آپ دوبارہ جوائن کیجئے. نشاط فاطمہ شما بخوانید. نشاط فاطمہ. مریم آپ دوبارہ جوائن کر لیجئے, ایسا لگ رہا ہے جیسے ریڈیو خراب ہو گیا ہے آپ کا, گڑ ہو رہا ہے. نشاط فاطمہ بتائیے, اگر نام لینے میں اتنا میں ٹائم لگاؤں گا تو پھر پڑھ لیا جلدی. ٹائم ویسے ختم ہو گیا, دیکھیے لیٹ ہو رہا ہے, جلدی پڑھیے, ختم کرنا ہے یہ درس آج. پدرم امروز صبح 7:06 دو بتائیے. نہیں یہ بھی نہیں پتا کہ ہمارا درس کون سا چل رہا ہے. دکتر حسینی ہر روز از ساعت 8:30 تا 11:09 بیماران را معائنه میکند. ڈاکٹر حسینی روزانہ ہر روز 8 بجے سے 8 کہاں ہے؟ 8 بجے 8:30 بجے سے 8:30 بجے سے 11:30 تک. بیماران 11:30 سے 11:30 دیکھتے ہیں, بیماروں کا چیک اپ کرتے ہیں. بله. خوب بفرمایید. ایمان زہرا, نور معصومه ایمان زہرا ہر دو بفانی. بله آقا. پدرم امروز صبح میرے ابو آج صبح 7:06 بیدار رفت. 6:30 بجے ادارے کو گیا. آفس گئے. اس 7:03 بے خانے میں آیا. وہ 3:15 بجے گھر کو آیا. کون آیا؟ پاپا کو آیا کہتی ہیں آپ؟ آئے. وہ 7:03 بے خانے میں آیا. آئیں گے. پدرم امروز صبح 7:06 بیدار رفت. میرے پاپا آج صبح 6:30 بجے آفس گئے اور وہ 3:15 بجے گھر آئیں گے. بفرمائید. آفرین زہرا شما بفرمائید. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. من دیشب 11:30 خوابیدم. میں کل رات 11:30 بجے سو گیا تھا. کہاں 11:30؟
11:15 پہ سو گئے. نہیں 11:15 نہیں ہے یہاں پر یازدہ 5 دقیقے نہیں ہے، یازدہ ربع ہے. 11:15 بجے سو گئی تھی اور 4:30 صبح بیدار شدم اور صبح کے 4:30 بجے اٹھ گئی. بھلے متوجہ شدید دوستان؟ بھلے بھلے آقا. بھلے مریم اومدید مریم بفرمایید. مریم فاطمه مریم نه صدای شما نمیرسد. تعظیم فاطمه شما بخوانید. بله آقا. آفتاب امروز ساعت 6:15 طلوع میکند. سورج آج 6:15 بجے نکلتا ہے. نکلے گا می کو نہ نکلتا ہے می بھلے نکلے گا یا نکلے گا نکلے گا و ساعت 7:30 عصر غروب میکند اور عصر کے 7:30 بجے شام کو ڈوبے گا. بھلے بفرمائید. ساعت های زیره بگویید. ساعت های زیره طاهر بطول بفرمایید. ساعت چند است؟ بله آقا ساعت 2:30 است. بله ساعت 2:30 است. یا ساعت 2:30 کے علاوہ دوسرا بولیے. ساعت 2:30 دقیقه. ساعت 2:30 دقیقه است. بله گلناز فاطمه ساعت چند است؟ 10 دقیقه است. بله 10 دقیقه. کجا 10 دقیقه؟ نه 10 دقیقه نیست. 12 دقیقه. ساعت 6:12 دقیقه است. ساعت 6:12 دقیقه است. صائم بطول ساعت چند است؟ صائمه ساعت 9:30. پھر آپ نے ساعت کے نیچے زیر لگایا. میں کسی چیز کا کام کا پوچھ رہا ہوں آپ سے. میں نے رات کتنا سمجھایا تھا کہ ساعت پہ زیر جب لگتا ہے جب کسی کام کا ٹائم پوچھتے ہیں، لیکن خالی ٹائم پوچھتے ہیں تو ساعت کے بعد کوما لگتا ہے. میں نے رات کتنا سمجھایا تھا. میں اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں ساعت چند است نہیں کہا میں نے. ساعت چند است. ساعت چند است بفرمائید. ساعت 9:30. بھلے ساعت 9:30 است. ساعت چند است. دوسری طرح بتائیے. صائمے ساعت 9:30 است و ساعت 9:30 دقیقه است. 9:30 دقیقه است. ایثار فاطمه ساعت چند است؟ ساعت 11:45 دقیقه است. کجا 45 دقیقه؟ حساب خراب ہے کیا؟ 40. ساعت 11:40 دقیقه است. ساعت 11:40 دقیقه است. دوسرے طریقے سے بتائیے ایثار فاطمه ساعت چند است؟ ساعت 20 دقیقے. پریکٹس نہیں کی. اتنا آہستہ سوچ کے بولنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پریکٹس ہی نہیں کی. ساعت 20 دقیقے پہ 12 است. دکھائی دے رہا ہے 12 بجنے میں 20 منٹ ہیں. ساعت چند است؟ ساعت 20 دقیقے پہ 12 است. ایثار فاطمہ آپ نے پریکٹس نہیں کی. بھلے پتہ لگ جاتا ہے پریکٹس کا. بھلے سما فاطمہ ساعت چند است؟ بله آقا ساعت 4:25 دیکھ نہیں رہی تو چھوٹا ساعت چند است؟ ساعت 3:25 بله ساعت 3:25 دقیقه است. ساعت 3:25 دقیقه. شب و اطهر ساعت چند است؟ شب و اطهر هستی؟ شب و اطهر یا خواب رفتید؟ بله شما بفرمایید. نصرت سومرو ساعت چند است؟ نصرت سومرو ساعت وعلیکم السلام ساعت چند است؟ ہفتاد بہت صحیح. آپ کی گھڑی میں 70 بھی بجتے ہیں. پہلی بار سنا ہے میں نے 70 بجتے ہوئے. ساعت ہفتو ساعت کہہ رہا ہوں ساعت چند است؟ ساعت ہفتو 5 دقیقے. دوسرا طرح سے ساعت چند است؟ ساعت ہفتو ربع است. ساعت ہفتو ربع است. بله متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله دیکھیے 5-7 منٹ لیٹ رہ ہی جائے گا. ساعت چند است. دیکھیے میں نے آپ کو کل سے کرا رہا ہوں. ساعت چند است یہ آپ بتا رہے ہیں. ساعت
دیکھیں سات کے بعد جب ہم ٹائم پوچھتے ہیں تو سات کے بعد تھوڑا سا وقف ہے، عربی قرآن والا وقف ٹھہرنا. ساعت چند است؟ ساعت 7 دقیقه است. ساعت 7 دقیقه است. متوجه شدی؟ زینبی ساعت چند است؟ ساعت چند است؟ ساعت 7:20 دقیقه است. کجا میخوانی؟ ساعت چند است؟ ساعت 7:20 دقیقه. کہاں پڑھ رہی ہیں یہ؟ میں کہاں دکھا رہا ہوں، آپ کہاں پڑھ رہی ہیں پتہ نہیں. بله آقا بله آقا. ساعت چند است؟ ساعت 11 است. ساعت 11 است. ساعت شبیه زینب ساعت چند است؟ بله آقا. بہت صحیح. ساعت چند است؟ ساعت 5:10 دقیقه است. ساعت بله 5:10 دقیقه است. بله. سنا فاطمه ساعت چند است؟ ساعت 4 بعد الظهر است. بله. ساعت آقای فیضان ساعت چند است؟ آقای فیضان ساعت چند است؟ ساعت 3:42 دقیقه است. بله. ساعت چند است؟ آفرین زهرا نیستن؟ ساعت چند است؟ ساعت 7:30 است. ساعت مانند مثال بپرسید و پاسخ دهید. جیسے انہوں نے سوال کیا سوال جواب دیجیے. ساعت چند است؟ ساعت 10:20 دقیقه است. بله 10:20 دقیقه است. بله. اسمت فاطمه ساعت چند است؟ اسم جلدی جلدی ٹائم ایکسٹرا ہوتا چلا جا رہا ہے. آپ اسمت فاطمه بتائیے. یہ بڑا افسوس کا مقام ہوتا ہے کہ جب بھلے موقع جوائن کر کے بزی ہو جاتے ہیں کاموں میں. نہ آگا یہی ہے تو نہیں ہے تو اتنی دیر سے کیوں بول رہی ہیں آپ؟ پتہ ہے کہ آگا ٹائم نہیں بچے بچ رہا شور ہے. کرے تھے اس لیے ساعت چند است؟ 7 یک روبست. یک روبست. واو لگے. ساعت یک روبست. یا دوسرا طرح سے ساعت یک 15 دقیقه است. یک 15 دقیقه است. آقای غلام عباس ساعت چند است؟ بله ساعت 7:22 دقیقه 25 دقیقه است. 25 دقیقه است. بله. اطرت زهرا ساعت چند است؟ اطرت زهرا ساعت چند است؟ اطرت زهرا ساعت چند است؟ آقا بارش ہو رہی لائٹ مائک آن کریں گی تبھی تو آواز آئے گی آپ کی. جب مائک نہیں آن کر رہی تو لائٹ آواز کیسے آ جائے گی آپ کی؟ تو لائٹ موبائل میں تو چمک رہا ہوگا. ٹائم جو میں دکھا رہا ہوں آپ کو یہ موبائل میں تو چمک رہا ہوگا. موبائل کی بھی لائٹ چلی گئی. کمال ہے. میں آپ سے کوئی گھر کی چیز تھوڑا ہی پوچھ رہا ہوں کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے اندھیرے میں، کہ گھر کی دیوار سے پوچھ رہا ہوں میں. موبائل میں دیکھیے آپ یہاں کیا لکھا ہے. ساعت چند است؟ طاہر بطول ساعت چند است؟ بله آقا. ساعت 9:30 دقیقه است. ساعت چند است؟ دوسرا طرح سے دونوں طرف خود بول دیا کیجیے. ساعت 9:30 است. 9:30 است. صائمه ساعت چند است؟ ساعت 11:01 است. بہت صحیح. یعنی 1 بجنے میں 11 باقی ہے. بہت اچھا ٹائم بتایا آپ نے. تو ساعت چند است؟ صائمه میں نے کل سمجھایا تھا جتنے باقی ہوتے ہیں منٹ وہ پہلے بولے جاتے ہیں. آپ نے 11 پہلے بول دیے. یاد دے پھر روبست. ساعت چند است؟ ساعت 1:11 است. الٹا بتا رہی ہیں. ساعت چند است؟ ساعت 1 جتنے منٹ بچ رہے ہوتے ہیں وہ منٹ پہلے بولے جاتے ہیں. 5 دقیقه پہلے ساعت نہیں یاد دے. ساعت 1:11 است یا ساعت 5 دقیقے به 11 است یا ساعت 10:45 دقیقه. ساعت 10:45 دقیقه است. نور معصومه ساعت چند است؟ ساعت 4:40 نہ 4 نہیں. اگر 4 بجے ہوتے تو سوئی یہاں ہوتی. 4 سے زیادہ 4 جتنے ہوتے تو سوئی یہاں ہوتی. بله آقا. ساعت 38 دقیقے است. 38 دقیقے. ٹائم دیکھنا بھی نہیں آتا لڑکیوں سے. ساعت چند است؟ ساعت
38 دقیقه است. ساعت 3 و 38 دقیقه است. بله بفرمایید، شما بفرمایید. شاهین فاطمه شما میفرمایید ساعت چند است؟ سما فاطمه شما بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت حدود ده. بله ساعت چند است؟ ساعت دیو آقا اس کو کیا کہیں گے آگے والے کو؟ پہلی بات تو 10 سے اوپر نہیں ہوئے، 9 سے اوپر ہے. 10 سے اوپر یہاں ہوتے تو یہاں ہوتے، یا تو کہ 9:50 دقیقے، یا تو کہ 9:50 دقیقے، یا 6 دقیقے بدے، یا حدود ساعت حدود دے، ساعت حدود دے، یا ساعت 9:50 دقیقے است، ساعت 9:50 دقیقے است، یا ساعت 3 دقیقے بدے است، یا ساعت حدود دے است. ساعت چند است کو ساعت چندے بھی بولتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا. لطفاً تمام ہونے کا آج تو تمام کرنا تھا درس. دیکھیے واژه پرسشی 6 وقت. بله واژه پرسشی 6 وقت. بله چه وقت به کلاس آمدی؟ بله چه وقت کو کی بھی بولتے ہیں. کی به کلاس آمدی؟ من ساعت 8 به کلاس آمدم. من ساعت 8 به کلاس آمدم. بله متوجه شدید؟ چه وقت به مسافرت می روی؟ چه وقت به مسافرت می روی؟ من آخر تابستان. تو چه وقت سے جب سوال کرتے ہیں یا کہ چه وقت یعنی کس وقت اور کہ یعنی کب، تو اس میں ٹائم بھی بتا دیتے ہیں اور دن بھی بتا دیتے ہیں، موسم یہ سب کب یہ سب آ جاتا ہے. گرمیوں میں صبح اتنے بجے سب یہ چیز آ جاتی ہیں. پہلے من ساعت 8 به کلاس آمدم، یا من آخر تابستان به مسافرت می روم. چه وقت نهار می خوری؟ من بعد از خواندن نماز ظهر نهار می خورم. لطفاً صاحب بله شما بفرمایید. بله گلناز فاطمه زود بفرمایید. بله بسم الله الرحمن الرحیم. بیشب چه وقت خوابیدی؟ کل آپ کس وقت سوئیں؟ من بیشب ساعت 10:30 خوابیدم. میں کل رات 10:30 بجے سوئی. خب شما بفرمایید نشاط فاطمه. آغا ساعتم رات چه وقت تعمیر میکنی؟ آغا میری گھڑی آپ کتنے بجے بنائیں گے؟ نہیں دیکھیں میں نے کیا کہا، کس وقت بنائیں گے. جی کس وقت بنائیں گے؟ ساعت را فردہ تعمیر ساعت را فردہ تعمیر میکنم. میں آپ کی گھڑی کل صحیح کروں گا، کل بناؤں گا. ایمان صحرا بفرمایید. بله آقا شما چه وقت های مطالعه میکنی؟ آپ کس وقت مطالعه کرتی؟ شما چه وقت های کس کے بعد وقت جمع استعمال کیا، یعنی کس وقت. چه وقت یعنی کس وقت، چه وقت های کس وقت. من ہر روز صبح زود مطالعه میکنم. میں ہر روز صبح جلدی ارلی مارننگ. صبح زود یعنی ارلی مارننگ. ارلی مارننگ. بله شما بفرمایید. مریم الان صدای شما خوب شد؟ نہ آج آپ کے نیٹ پر بہت خراب ہے، جو آواز ہی نہیں آ رہی ہے. ثنا فاطمہ خانم شما بفرمایید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آگا سی یا چہار؟ چہار. سی تو ہے ہی نہیں یہاں پہ، 30 تو ہے ہی نہیں کہیں بھی. سے بے بخشید. چه وقت در موزهارا می بندن. چه وقت در موزهارا می بندن. کس وقت میوزیم کا دروازہ بند کرتے، گیٹ بند کرتے ہیں. سر شب در موزهارا می بندن یعنی شب کی شروعات میں. اول شب میں میوزیمز کے گیٹ بند کرتے ہیں. کرسی شاہی مناسب پہ کوئی مناسب سوال. ما ساعت 2 شب فیلم تماشا می کنیم. بھائی بفرمائیے سوال مناسب. زینب بھی بفرمائیے مناسب سوال کیجئے جلدی سے. شما ساعت 6 وقت فیلم تماشا می کنیم. شما 6 وقت فیلم تماشا می کنیم. ما ساعت 9 شب فیلم تماشا می کنیم. آقای فیضان من امروز عصر به مادرم ہدیه می دهم. سوال کیجئے اس کے لیے جلدی سے. من امروز عصر به مادرم ہدیه می دهم. 6 وقت کے بارے میں بتا رہے تو شما 6 وقت به مادرتان. ساعت چند کی بات نہیں چل رہی ہے. آقای فیضان 6 وقت به مادرتان سمجھ میں آ جاتی ہے کہ جس چیز کی پریکٹس کرائی جا رہی ہے اسی چیز کے بارے میں پوچھا جاتا ہے. 6 وقت شما 6 وقت به مادرتان هدیه می‌دهی.
بله شما چه وقت به مادرتان ویدیه می دهید؟ یہاں پہ ساعت چند کی بات نہیں چل رہی ہے، یہاں بله. چھ وقت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. فی الحال پریکٹس چھ وقت کی کرائی جا رہی ہے. شبیہ زینب جشن تولد فرزندم پس فرداست، میرے بچے کا برتھ ڈے کل ہے. بله بفرمایید سوال. جشن تولد فرزندان چه وقت است؟ بله جشن تولد فرزندان چه وقت است؟ بله جشن تولد فرزند پس فردا است. بله خب طاهر بتول حدود 20 روز قبل کتاب اول را خواندم. شما چه وقت کتاب اول را خواندی؟ شما چه وقت کتاب اول را خواندی؟ نه خواندی ماضی ہے. لا حول ولا قوت الا بالله. دیکھ لیا کیجئے. شما چه وقت کتاب اول را خواندی؟ من حدود 20 روز قبل کتاب اول را خواندم. چه وقت کو کئی بھی بولتے ہیں، کئی. بھلے آج یہ درس تمام ہونا تھا، لیٹ ہو گیا، میں نے توضیح دے دی اس میں. بفرمائید لطفاً جایگزین کنید استاد. 8 کلاس سما فاطمه زود این عرب شما بخوانید. پریکٹس میں نے دونوں کی کرا دی ہے ان کی. بفرمائید. بله آقا. هواپیما سر ساعت دی. بله آقا هواپیما سر ساعت ده مشهد رفت. مشهد رفت. مادر بزرگ ما سر ساعت 9 دارو را خورد. ما سر ساعت 11 خوابیدیم. بله آقا. کارمندها سر ساعت 7:30 به کارمی آمدن ماضی استعمال کیا ہے نا، آمدن. بولے فاطمه شما این را زود بخوانید. بله بسم الله الرحمن الرحیم. فاصله تهران خانه ناصر مغازیات 500 متر. فاصله خانه ناصر کا مغازیات حدود 500 متر. پریکٹس کس کی ہے؟ فاصلے کہاں سے کہاں تک، حدود تقریباً. تہران تاقم 180 کلومیٹر. حدود فاصلے تہران تاقم حدود کلر سے اس لیے کیا ہے. بله آقا حدود 180 کیلومتر است. فاصله روستای ما تا شهر حدود 20 کیلومتر است. فاصله کشور من تا ایران حدود 500 6500 سے. آپ کے ملک سے ایران نہیں، 500 میٹر نہیں ہے، 3500 کلومیٹر ہے. حدود 6500 کلومیٹر است. 3000 کلومیٹر. 6500 کلومیٹر. بله بفرمایید. فاصله خانه ام تا دانشگاه حدوداً 4 کیلومتر. 4 کیلومتر است. فاصله خانه ام تا دانشگاه حدود 2 کیلومتر است. آفرین زهرا ساعت 3:25 است. ساعت چند است؟ جلدی جلدی ساری تم پڑھ دیجئے. آفرین زهرا. بله 12:15 است یا 12:05 است. بله ساعت 7:09 است. 7:03 است. بفرمایید. 7:43 است. بله بفرمایید. ساعت 10:09 است یا 10:30 است. ساعت 2 بله 37 است. ساعت 2:37 است. ساعت چند است؟ ساعت 4 سنا فاطمه خانم ساعت چند است؟ ساعت 9 نه 8 ساعت حدود 9 است یا 3 دقیقه به 9 است. 3 دقیقه به 9 است یا ساعت 8:57 است. ساعت چند است؟ ساعت چند است؟ ساعت 9:45 است. 1:10 است. بله 1:10 ساعت کامل کنید. آن ساعت دیواری بفرمایید سالم نیست، خراب است یا خراب نیست سالم است. یا تو کہیں سالم نیست خراب است یا کہیں خراب نیست سالم است. برادرم آپ کا بھائی کیا ہے؟
جو گھڑیاں ٹھیک کرتا ہے سات سازا بھلے بجات بھلے برادرام سات سازا او ساتھائی خراب را تعمیر میکنند من پریروس به کجا رفتید پریروس ساعت فروشی من پریروز ساعت فروشی رفتم و برای فرزندم یک ساعت مچی خریدم یک ساعت مچی خریدم میں پرسوں گھڑی کی دکان پہ گیا اور اپنے بچے کے لیے ریسٹ واچ خریدی کلائی گھڑی خریدی ساعت پدرم خراب است من امروز ساعت ایشان را برای تعمیر برای درست کردن به ساز سازی میبرم ساز سازی پہ لے کے جاؤں گا گھڑی والے کی دکان پہ لے جاؤں گا. تمام شو دوستان متن بھی تمام کرنا تھا لیکن کیا کریں ایکسٹرا پتہ نہیں کہاں سے اندازہ صحیح نہیں بیٹھا آج. بله ساعت سازی پردہ کتاب کار و متن حتما بخوانید. وقت ہم خیلی زیاد شد. بله 1 گھنٹہ 10 منٹ کی تو ویڈیو ہو گئی. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. آگئی راغب فرنیچر سلام شما تشریف آوردید. بله انشاءاللہ دوستان وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما